Random subtitle so you don't miss a word. دیدیم بعضیا وقتی که وارد یک جمع میشن همه ناخودآگاه یه دفعه ساکت میشن، حرف نمیزنن. حالا نه چون اون آدم، اون شخص داره بلند حرف میزنه یا قویه یا زور میگه، نه، چون چیزی داره که بقیه نداره. اونم چیه؟ حضورشونه. تا حالا شده کنار کسی بشینی همش باید حواست به رفتارت باشه، به صحبت کردنت باشه. برای شما این اتفاق افتاده؟ یا نه اصلا برعکس؟ بغل کسی بشینی اصلا این چیزا مهم نباشه، مهم نیست چه شکلی رفتار میکنی، چه شکلی صحبت میکنی. حالا فرق این دوتا چیه؟ امروز میخوایم بفهمیم چه شکلی تبدیل به آدمی بشیم که همه ازش حساب میبرن. نه چون داد و بیداد میکنه یا زور میگه، نه، چون از روی درک قدرتت حساب میبره. و همینطور امروز میخوایم یاد بگیریم در کنار این بحث اینکه چه شکلی بدون اینکه دعوا کنیم، خشونت کنیم یا زور بگیم، کنترل فضا رو به دست بگیریم. پس با من همراه باشید. اکثر آدما فکر میکنن آدمای مهربون باید نادیده بگیرنشون، اصلا آدم حسابشون نکنن. و همینطور آدمایی که قاطعن، محکمن، باید خشن باشن. اما حقیقت در مورد آدمای مهربون اینه، یا اونا خیلی ضعیفن یا خیلی تندن. اما آدمای قدرتمند هیچ کدوم از اینا نیست. آدم قدرتمند تعادل داره، میدونه کی کوتاه بیاد تو بحثا، کی قاطع وایس سر نظرش. و همین رفتار باعث میشه که غیر قابل پیش بینی به نظر بیاد. حالا چرا شما میگی غیر قابل پیش بینی؟ میدونستین آدما از کسی حساب میبرن که غیر قابل پیش بینیه؟ چون نمیتونن حرکت بعدیشو حدس بزنن. آدمی که مدام حرف میزنه در واقع داره خودشو توضیح میده. وقتی که کسی خودشو توضیح بده ناخودآگاه داره ارزششو میاره پایین. اما اگر سکوت کنی، هیچ نگی، نشون میده که من اصلا نه نیاز به دیده شدن دارم، نه نیاز دارم ثابت کنم کیم و چی هستم. و هر چی شما بیشتر ساکت باشین بیشتر در مورد شما حدس میزنم و همین حدس بیشتر توجه روی شما میاد. و میدونستین توجه بیشتر قدرت بیشتر میاره؟ مثل کیانو چارلز رویس. نمیدونم این آدم رو دیدین یا نه. این آدم نه داد میزنه، جلب توجه میکنه، اما دیدین همه بهش احترام میذارن بدون اینکه کار اضافی انجام بده، چون سکوتش کنترل داره که چه شکلی باید با آدم رفتار کنه. و برای همینه خیلی وقتا اون چیزی که نمیگی از اون چیزی که میگی تأثیر بیشتری داره. اگر همیشه تو دسترس باشی هیچ وقت مهم نمیشی. مردم از کسی حساب میبرن که بتونه دسترسی رو کنترل کنه، یعنی اینکه همیشه جواب نده، همیشه تایید نکنه و بیشتر وقتا غیر قابل دسترس باشه. مثل کی؟ مثل استیو جابز. استیو جابز معروف به اینه که خیلی راحت میگه نه و همین باعث میشه بدونن که اون شوخی نداره. برای همینه هر نهی که میگی ارزش شهرت میره بالاتر و هر فاصله ای که میسازی بین آدما اونا بیشتر دنبالت میاد و اینجاست که تو بازی رو عوض میکنی. قبل از اینکه دهنت باز شه که صحبت کنی بدن تصمیم گرفته که چطور دیده بشه، چون بیشتر مردم، نه همه مردم به چیزی که میبینن بیشتر اعتماد میکنن تا چیزی که بشنون. برای همینه که این آدما همیشه
استوار وایسادن، همیشه صاف ایستادن. همیشه هم دیدین تو چشم طرف مقابل نگاه میکنن مستقیم و همینطور آروم حرکت میکنن که اینا کلید طلایی. آدمی مثل کریستیانو رونالدو دیدین وقتی که وارد زمین میشه یه احترام خاصی بهش میذارن، یه انرژی فوق‌العاده‌ای داره. به خاطر همین عجله نمیکنه. چون عجله نکردن باعث اعتماد به نفس میشه. حرکتش حساب شده است چون رو حرکاتش کنترل داره و همینطور میدونستی مستقیم کردن قدرت داره. اینا چیزاییه که بدون اینکه تو بدونی طرف مقابلت داره تو ذهنش این رفتارا رو تحلیل میکنه تا تو رو بیشتر بشناسه. هرچی بیشتر دنبال تایید دیگران باشی بیشتر دیده میشه که نیاز داری آدم رو تاییدت کنه با اینکه رو ظاهر اصلا نشون نمیدی. و حالا یه سوال از شما دارم اینه که اینجور آدما به نظر شما ترسناکن یا قابل احترام؟ چون آدم قدرتمند وقتی که بازم تنها باشه بازم استوار خودش رو نگه میداره، بازم همون آدم قدرتمنده. مثل ایلان ماسک که خیلی وقتا برخلاف نظر بقیه تصمیم میگیره و اصلا مهم نیست که دیگران چه فکری در موردش میکنن. برای همینه وابسته نبودن آزادی میاره. همینطور آزادی هم جذابیت و جذابیت نفوذ میاره. برای همینه مردم از کسی حساب میبرن که اگر برن باز هم همون آدمه. اگر همه بدونن قراره چیکار کنی به نظر خودت رو زندگیت کنترل داری یا نه؟ نه نداری. برای اینکه اگر قابل پیش بینی باشی قابل کنترل هم هستی. برای همینه اگر تو بیشتر موقع توی ناراحتی عصبانی داد و هوار میکنی بعض وقتا ساکت باش، واکنششون نده. حالا نمیگم تو عصبانیت ها، نه، تو شرایط مختلف متضاد اون چیزی نشون بده که همیشه هستی. و این متفاوت بودن باعث میشه که مردم تو همون قسمت تحلیل بمونن، بگن که آقای ایکس همیشه توی این موقعیت همیشه داد و هوار میکرد، چیزی رو میشکن، اما الان که ساکت شده خیلی ترسناکه. میبینی وقتی که متضاد اون چیزی که هستیم نشون بدیم مردم دیگه نمیتونن قدم بعدی تو حدس بزنن. و وقتی که مردم حالا تو مرحله حدس زدن و تحلیل کردن رفتارتون تو جلوتر از بقیه ای و این جلوتر بودن قدرت میاره و فوق‌العاده جذابه. و برای همینه آدم از کسی حساب میبرن که بتونه واکنش خودشو کنترل کنه، خودشو بشناسه، بدون کجا باید چیکار کنه و مهمتر از اونا نیاز نداره ثابت کنه یا دیده بشه چون هست خود واقعیش. تو لازم نیست داد و هوار کنی یا نقش بازی کنی، فقط مهمه که خودت باشی، خود واقعیت. برای همین قدرت واقعی که تو طول ویدیو به شما گفتم اینه که وقتی حضور شما بدون هیچ حرفی فضا رو عوض میکنه، کنترل واقعی دست تو، میدونی چیکار باید کنی. برای همین به رفتار دیگران اهمیت نده چون اونا میخوان بدونن حرکت بعدیش چیه و از چون جلوتر باشن. و به خاطر همین زیاد خودتو توضیح نده چون از صحبتهای شما میفهمن که قدم بعدی چیه. و همینطور به آخر ویدیو نزدیک شدیم. دیدم که خیلی از آدما میخوان که این جور تیپ شخصیت داشته باشن. گفتم که این ویدیو رو بگیرم و من داشتم میخوندم گفتم که اوکی بذار با خانواده‌ام تو اشتراک بذارم، شاید مشکل خودش نه، مشکل یکی از خانواده‌اش باشه و بدون راه حل چیه. و اینجا ویدیو رو تموم میکنم. مراقب خودتون باشین، به هیچی اهمیت ندین، هیچی ارزش و ناراحتی شما رو نداره. و تا ویدیوی بعد خدا نگهدار.